عربی در اربعین، قسمت اول. سلام خدمت شما رفقای عزیز، وقتتون بخیر و شادی و سلامتی. مرحبتین، سلامت باشین. یک کم هم البته مریض احوال هستم، ولی انشاءالله دعا کنید که زودتر خوب بشم. مرحبا به همه تون. استاد فاروت، سلام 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 به همه دوستان. خب قراره که در چند شب براتون لایو بذاریم با موضوع عربی در اربعین، که انشالله زائرایی که رفتن به کشور عراق و در مراسم زیارت اربعین شرکت کردن بتونن دوستای جدیدی پیدا کنن، تعاملاتی داشته باشن با عرب زبانها و کارشون راه بندازن، یا اینکه شما یاد بگیری کار چند نفری که دیگه ای که عربی بلد نیستن راه بندازین. خلاصه هم اجر معنوی داره و هم اجر مادی. انشاءالله که موفق و معید باشید و بتونید امسال حداقل کار خودتون رو راه بندازید و مشکل زبان نداشته باشید. ما انشاءالله چند شب براتون لایو میذاریم و اولین لایومونم امشب، همینطور که اطلاع رسانی کرده بودیم. لایوها هم سیو میشه، سعیمونو میکنیم اگر سرعت اینترنت یاری کنه. خب دوستان خیلی معطل نکنیم و بریم سر اصل مطلب. من از همینجا، صدا ضعیفه گفتن دوستان، صدا ضعیفه یا نه؟ اگر صدا ضعیفه بهم اعلام کنید. سلام سلام خدمت همه رفقایی که تازه به جمع ما اومدن. اگر صدا ضعیف نیست که درس شروع کنیم. چش، حتما بلندترم صحبت میکنیم. این من دوربین رو نزدیکتر کنم. خیلی خوب، صدا عالی. خب درس رو شروع میکنیم با توکل به خدا. خب من چیزایی که براتون آماده کردم رو بیارم. اول از این بکسو. خب رفقای عزیز، ببینید روال لایو ما به این صورته که ما مطالب رو براتون آماده میکنیم، میذاریم. شما حتما از این صفحه یه اسکرین شات بگیر، بعد از لایو اینایی که یاد گرفتی رو با خود تمرین و تکرار کن. اگرم کاغذ و قلم داری حتما اینا رو یادداشت کن. ببینید در اربعین شما عبارتهایی به کار داری که زیاد استعمال میشه و استخدام اون کلمات زیادتره. ما اونها رو سعی کردیم براتون بیاریم. اولین جمله که ممکنه شما مثلا در این پاسپورت به مشکل بخورید اینه: انطینی جوازک. ببین پاسپورت در زبان عربی میشه جواز. مخلص آقای عیسی و همه دوستان اسخایی میکنم اگر که من باید کامنت ها رو ببندم، اگر اجازه بدین کامنت ها رو من ببندم. اسخایی میکنم من. حالا این سیتینگش، بله، کوئسشن کامنتینگ. من اصخایی میکنم کامنت ها رو بستم چون مطالب دیده نمیشد. خب انطینی یعنی چی در زبان عربی؟ انطینی ترکیب فعل امر، انطی یعنی بده، نی نون وقایه با یا ضمیره، یعنی انطینی یعنی بده به من. انطینی بده به من جوازک، پاسپورتت رو. انطینی جوازک یعنی پاسپورتت رو بده به من. یا شما میتونی به جای جوازک هر کلمه دیگه ای رو بذاری. مثلا انطینی رقمک یعنی شماره تماستو به من بده. انطینی
عنوانک، یعنی آدرس تو به من بده. پس این خود فعل امر انطینی خیلی کاربردیه. اینو حتما یاد بگیر و توی حافظت نگهش دار، چون زیاد استعمال میشه و تو هم میتونی خیلی جاها استفادهش کنی. پس انطینی به معنای بده به من. حالا بعد این فعل میتونی هر کلمه ای و هر مفعولی رو که دوست داری قرار بدی. انطینی جوازت، پاسپورت تو بده به من. انطینی عنوانک، آدرس تو بده به من. انطینی رقمک، شماره تو بده به من و هرچی. مثلا انطینی سیارتک، ماشین تو بده به من. و به این سب کلمات. کلمه عبارت دومی که قرار کار کنیم عبارت وین. وین خیلی کاربردی در زبان عربی، به معنای کجا. مثلا میخوای بگی حرم کجاست، وین الحرم، یعنی حرم کجاست. یا مثلا میخوای بگی دستشویی کجاست، یا میخوای بگی مثلا فلانجا کجاست. این وین خیلی کاربردیه. وین المرافق، یعنی سرویس بهداشتی کجاست. البته میتونید مثلا خیلی از کلمات رو هم قبلش بذارید. الحرم وین، یعنی حرم کجاست، چه قبلش چه بعدش فرقی نداره. پس این کلمه رو هم حتما توی حافظتون قرار بدید، از کلمات پرکاربرده. یک بحث دیگه در عبارت سوم داریم، ارید. ارید به معنای میخوام، همون اریدو در زبان عربی فصیحه. ارید باس لو کیه، کیه دقت کنید. ما در زبان عربی به اتوبوس میگن باس، اتوبوس رو میگن باس. اما کیه یعنی چی؟ کیه به ون میگن. پس اگر شنیدی یک جواب گفتن کیه، به معنای ونه. مینوبوس چی میشه؟ خیلی از دوستان اشتباه میکنن و میگن که به مینوبوس هم میگن کیه، به خود ون هم میگن کیه. این اشتباهه. به مینوبوس، ببین کیه ون تقریبا 8 نفر 10 نفر میتونن توش سوار بشن، اما توی مینوبوس چقدر میتونن سوار بشن؟ تا 20 نفر، دو برابر ون. تو اتوبوس بالای 40 نفر، 30 خورده ای الا بالای 40 نفر. پس این فرقها رو باید داشته باشیم. پس شد کیه به معنای ون که توش 10 نفر میشینه، این شد کیه. مینوبوس چی میشه؟ میشه کوستر، کوستر یا کوسترات، یعنی مینوبوس ها. پس مینوبوس که طبعا 20 نفر توش جا میشه، میشه کوستر. و سه باس، باس به معنای اتوبوس که درونش 40 نفر و بیشتر جا میشه. ارید باس یعنی من اتوبوس میخوام. لو کیه یا ون، یعنی فرق نداره چه اتوبوس یا ون، اینو تو مرز خیلی به کارتون میاد. و عبارت بعدی که خیلی کاربردی، همینطور که میبینید، اش گدل اجره، اش گدل اجره. حالا من خیلی به تلفظ عربی میگم تا دوستان متوجه بشن. اش گدل اجره یعنی اجرت چقدره، اجرت یا همون کرایه چقدره. البته میتونی به جای کلمه اجرت در بحث تاکسی و اتوبوس و نمیدونم کوستر و همون مینوبوس و اینها میتونی از کلمه کروه استفاده کنی. کلمه کروه که ما تو ریلز امروز هم براتون گذاشتیم. مثلا میگی اشگدل کروه یا بگی اشگدل عوجره، یکیه، فرقی نداره. اشگد یعنی چقدره، اشگد، اشگد یعنی چقدر، اشگد. یک جور دیگه هم میتونی تلفظ کنی، به جای ش ژ بگی اشگد، اشگد یا اشگد، جفتش یکیه. به معنای کم در لغت عربی فصیح، به معنای چقدر. اشگدل اجره یعنی اجرت چقدره، یا اشگدل کروه یعنی کرایه چقدره، یا اشگدل اجره، فرقی نداره چه جه چه شه. انتو چم نفرات، انتو چم نفرات، انتو چم نفرات، شما چند نفرید. اینو احتمالا زیاد بشنوید، شما چند نفرید. انتو چم نفرات، این هم خیلی اصوله. انتو معنای شما. خب عبارت بعدی واقعا عبارت اینیه که یعنی همه حداقل یک بار شنیدنش.
دیدیم مثلا تو ایران میگیم با پربالا که رفتیم بشین بالا، بیا بالا، مسخره خود دستم بدارید، بیا بالا با پربالا، راننده بهمون میگه. اینو تو عربی به جای اینکه بگه که بیا بالا با پربالا، تو عربی میگن اصعد اصعد، یعنی با پربالا که رفت، یعنی سوار شو، اصعد یعنی سوار شو. این خطاب به مذکره، اما اگه به یه خانوم بخوای بگی که سوار شو، اصعدی یعنی سوار شو. یا میخوای بگی که پیاده شو، انزل انزل یعنی پیاده شو. پس اصعد و انزل دوتا کلمه کاربردی، دوتا فعل امر کاربردی. خب یک کلمه کاربردی دیگه هم هست که میتونی مثلا جمله استفاده کنید. مثلا الان سوار ماشین هستی، به یک منطقه میرسی، میخوای اونجا پیاده بشی، باید بگی نازل، سایق، نازل یعنی راننده، پیاده میشم، نازل یعنی پیاده میشم. آنی نازل، من پیاده میشم، هو نازل، اون پیاده میشه. خود نازل به معنای پیاده شدنه. اگر با تنهایی بگی آنی نازل یعنی من پیاده میشم، هو نازل، اون آقا پیاده میشه، هی نازله، این اون خانوم پیاده میشه، انت نازل، تو پیاده میشی. پس اگر سوار اتوبوس یا هر ماشینی بودی، یک جا میخواستی پیاده بشی، فقط کافیه بگی آنی نازل، من پیاده میشم، به همین سادگی. به خود راننده هم که میگن سایق، سایق. حالا میخوای بگی که مثلا راننده ما سایق نه، سایق نه یعنی راننده ما. کلمات بعدی جنتا و جنت. جنتا یعنی چمدون، جنت جمعشه یعنی چمدانها، چمدون و چمدانها. کلمات بعدی سیطره به معنای ایست و بازرسی، ایست و بازرسی، سیطره به معنای ایست و بازرسی. ضابط به معنای افسر پلیس، ضابط افسر پلیس. حقبه حقایب، حقبه حقایب به معنای کوله و کوله ها جمعشه. این هم کلمات کاربردی است. حالا میخوای بگی که کولر رو روشن کن، تو ماشین نشستی میخوای بگی کولر رو روشن کن، شغل تبرید، شغل تبرید یعنی کولر رو روشن کن. تبرید از برودت میاد دیگه، این آسونه، تبرید از برودت میاد به معنای سرما. شغل تبرید یعنی کولر رو روشن کن، کولر ماشین رو. تبرید، مکیف، سبلت، اینا همه به معنای ابزار و لوازم سرمایشیه که حالا معنیاش متفاوته، ولی معنای کولر، معنای عامش بخوایم بگیریم، به اون معناست. خب حالا ما بریم این صفحه دیگر رو براتون بیاریم. بله خب صفحه عوض شد. ببینید میخوای بگی که من از فلان جایم، من از فلان جا اومدم، یا میخوای بگی تو از کجا اومدی. کلمه امنین، امنین رو توی ذهنتون داشته باشید. امنین یعنی از کجا، انت امنین جای، تو از کجا اومدی، انت امنین جای یعنی تو از کجا اومدی. هو امنین جای، اون از کجا اومده. پس کلمه امنین یعنی همون منوین بوده که ما در تلفظ اینجوری میشه امنین، امنین، امنین یعنی از کجا. انت امنین جای، تو از کجا اومدی. خب میخوای بگی که من از مشهد اومدم، یا من از ایران اومدم، یا من از تهران اومدم، از هر جایی که هستی. انا جای، من، شهر خودتو بگو. انا جای، من اومدم، من از مشهد، از تهران، از ایران. انا جای من ایران، من از ایران اومدم. هر کلمه‌ای که خودت دوست داری رو قرار میدی. پس انت منین جای، این شما میتونی از خیلی‌ها بپرسی تو از کجا اومدی. مثلا میگه انا جای من بصره، من از بصره اومدم، من از مشهد اومدم، هرچی. و
عبارت اسمت چیه؟ اینو زیاد حالا توضیح دادیم سریع رد میشیم. شسمک، اگه به خانوم میخوایی بگی شسمچ، اسمت چیه؟ خب یادت هست تو صفحه قبلی همین چند دقیقه پیش اشگد و اشگد هر دو رو بهتون توضیح دادیم، گفتی به معنای چقدر. حالا میخوایی بگی چند سالته، فقط کافیه اشگد عمرک، اگه به خانوم اشگد عمرچ قرار بدی، یعنی سنت چقدره، عمرت چقدره. اشگد عمرک، اشگد عمرچ، یعنی سنت چقدره. و همین سادگی. یا این اشگد خیلی کاربرد داره، مثلا اشگد المسافه، یعنی چقدر دیگه مونده. مثلا تو تاکسی نشستی خواهی بدین که مثلا باش توافق کردید شما رو ببره مثلا بغداد، خواهی بگید چقدر دیگه راه مونده. اشگد المسافه یعنی مسافت چقدره، چقدر راهه. به این صورت. و کلمه بعدی فعل اجیت، فعل ماضی اجیت، یعنی اومدم. لزیاره، برای زیارت. اجیت لسیاحه، اومدم برای تفریح. یا میخوای بگی که اومدم برای تجارت، اجیت لتجاره. پس فعل کاربردی اجیت با یک ل، یعنی اومدم به خاطر مثلا فلان کار. اجیت لزیاره، اجیت لسیاحه، اجیت لتجاره، اجیت لفلان فلان فلان، هرچی. پس این فعل رو هم حتما داشته باشید. خب عبارت بعدی عبارتیه که تو فروشگاه ها به کارتون میاد. مثلا رفتی یه کالایی رو برداری ولی میخوای بگی از این ارزون ترش هم هست، فقط کافیه بگی عدکم ارخص، عدکم ارخص، یعنی ارزون ترم دارید. ارخص افعل تفضیل از کلمه رخیص گرفته شده، به معنی رخیص یعنی ارزان، ارخص یعنی ارزانتر، عتکم یعنی دارید ارزانتر، از این ارزانتر هم دارید، عتکم ارخص. این هم برای فروشگاه. کلمه بعدی که زیاد به کار میه کلمه چیس، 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 چیس به معنی پلاستیک. زیاد به کار میاد کلمه چیس. مثلا میخوای بگی یه پلاستیک میخوام، رید چیس یعنی پلاستیک میخوام. حالا سوار تاکسی میخوای به راننده تاکسی بگی برای نماز نگه میداری، توقف للصلاه، برای نماز نگه میداری، توقف یعنی توقف میکنی، للصلاه برای نماز، توقف للصلاه برای نماز توقف میکنی. پس اینم یاد بگیر خیلی خوبه، توقف، توقف یعنی توقف میکنی. حالا مثلا خواهی ببینی اتوبوس که حرکت میکنه، یمت، یمت، یمت یتحرک الباص، یمت یعنی چه وقتی. این خیلی کلمه کاربردی زیاد میشنوید، یمت، یمت، یمت یجی یعنی چه وقتی میاد، یمت تجی کی میای. میخوای به یکی بگی کی میای، از کلمه یمت باید استفاده کنی، یمت تجی یعنی کی میای، یمت یتحرک الباص کی اتوبوس حرکت میکنه. خب کلمه بعدی هم قبلا توضیحش دادیم، کوستر و کوسترات به معنای مینیبوس و مینیبوس ها. بازم اشگد، بازم این اشگد اومد دوباره توی عبارتامون به معنای اشگد لازم ادفع، چقدر باید پرداخت کنم. مثلا یک منده خدا یک مغازه‌ای رفتی چیزی خریدی، یک کاری برات کرده، خدمتی برات انجام دادی، میخوای بگی که چقدر باید پرداخت کنم، اشگد لازم ادفع، چقدر باید پرداخت کنم. اشگد یعنی چقدر، لازم باید ادفع، پرداخت کنم، دفع کنم. و عبارت بعدی که خیلی کاربردیه عبارت جیبلی، تو هم تکرار کن، جیبلی. جیبلی به چه معناست؟ جیبلی یعنی دو تا ترکیب داره، جیب فعل امر، لی لام، و لام یعنی به خاطر یام که یای ضمیره. جیب لی یعنی بیار برای من، لی یعنی برای من، جیب یعنی بیار. خود جیب به تنهایی فعل امر و معنی داره، جیب لی برای من، جیب لی.
یعنی بیار برام جیبلی، دارم تکرار کن جیبلی، بیار برام جیبلی خبز، برام نون بیار. مثلا تو رستوران نشستی نون تموم شده، میخوای بگی برام نون بیار جیبلی خبز، برام نون بیار. میخوای بگی آب برام بیار جیبلی مای، بلا زحمه جیبلی مای، بی زحمت برام آب بیار. خیلی نکته کاربردی، این جیبلی رو حتما حفظش کن. یا میخوای بخوابی پتو نداری و کولرم روشنه سرمات کرده، فقط کافیه بگی جیبلی بطانیه، جیبلی بطانیه یعنی برام پتو بیار، بطانیه یعنی پتو. میخوای بگی بالشت برام بیار، جیبلی مخده برام بالشت بیار. و یا هر چیزی که نیاز داری تو با این جیبلی میتونی به طرفت بفهمونی تا برات انجام بده. جیبلی خبز، جیبلی مای، جیبلی شاحنه یعنی برام شارجر بیار، جیبلی هرچی. پس اینو حتما، مثلا شما تو ایرانی بیا که رفته مسافرتی خواهی بهش بگی که فلان چیزو برام بیار، جیبلی مثلا فلان، جیبلی موبایل، جیبلی هرچی. به این صورت بریم صفحه سوم آموزش. خب بله صفحه عوض شد. ببینید میخوای گاهی اوقات تو زبان عربی بگی برای اولین بار، برای اولین بار در زبان عربی، لأول مره، لأول مره، لأول مره ازور، برای اولین باره که زیارت میکنم، لأول مره ازور، برای اولین باره، برای اولین بار در زبان عربی، لأول مره، لأول مره یعنی برای اولین بار. میخوای بگی برای اولین باره که زیارت میکنم، لأول مره ازور، برای اولین باره که میرم اونجا، لأول مره اروح لهناک یعنی برای اولین باره که میرم تا اونجا. یا میخوای بگی برای اولین باره که دارم تجربه میکنم، لأول مره اجرب، لأول مره اجرب، برای اولین باره که تجربه میکنم. یا میخوای بگی برای اولین باره که این غذا رو تجربه میکنم، لأول مره اجرب هذا الاكل. خیلی جمله میتونی با این برای اولین بار بسازی. هرچی، پس کلمه لأول مره، برای اولین باره که در زیارت اربعین دارم شرکت میکنم، لأول مره اشارک بزیارت الاربعینیه، برای اولین باره که در پیاده روی دارم شرکت میکنم، لأول مره اشارک به مشایه، تو پیاده روی اربعین دارم شرکت میکنم. بخوای بگی تو ساکن کجا هستی، تو کجا داری زندگی میکنی، وین تسکن، وین تسکن یعنی تو کجا ساکنی. عبارت بعدی، باید چی کار کنم، چه کاری باید انجام بدم. مثلا بهت یک جمله میگن تو نمیدونی باید چی کار کنی، خواهی بگیم نمیدونم باید چی کار کنم، چه کاری باید لازم انجام بدم. شنو لازم اسوی، چه کاری باید انجام بدم، شنو لازم اسوی، تام تکرار کن شنو لازم اسوی، چه کاری باید انجام بدم. عبارت بعدی عبارتیه که به درد همه میخوره، رصید و شریحه. رصید یعنی شارج، شارج نه که شارج برقی، رصید یعنی شارج سیم کارت، شارج پولی سیم کارت. و شریحه به معنای سیم کارت، خود سیم کارت رو میگن شریحه، شارجش رو میگن رصید به معنای شارژ سیم کارت. مثلا یه سیم کارت داری میخوای بگی که شارژ نداره، میگی ما بیه رصید، یعنی شارژ توش نیست. مثلا میخوای زنگ بزنی، یا تو به یکی میگی گوشی تو بده میخوام یک زنگ بزنم، اون بنده خدا به شما میگه ما بیه رصید، یا وقت نگی یعنی چی، یعنی شارژ نداره سیم کارت، ما بیه رصید. کلمه بعدی هم خیلی کاربردیه، شاحنه به معنای شارجر، شارجر به معنای شارجر، شاحنه به معنای شارجر. ارید شاحنه، شارجر میخوام، جیبلی شاحنه برام شارجر بیار.
شاحن مالتی خربانه، شارجر من خرابه. شاحن مالتی خربانه، شارجر من خرابه. کلمه بعدی کهربا. کهربا به معنای برق. ماکو کهربا یعنی برق نیست. ماکو کهربا برق نیست. کلمه بعدی های الجنت مال منو. ما رو کلمه منوش کار داره. منو یعنی چه کسی؟ منو یعنی چه کسی؟ منو یدک یعنی چه کسی در میزنه؟ انت منو تو کی هستی؟ پس کلمه منو به معنی چه کسی؟ کیه؟ های الجنت مال منو، این چمدون مال کیه؟ های الجنت مال منو، این چمدون مال کیه؟ های شحات مال منو، این دمپایی ها مال کیه؟ به این صورت. و عبارت بعدی که عبارت کاربردی هم هست، گعدنی. گعدنی، گعدنی. تلفظ کن با من، گعدنی، گعدنی، گعدنی. به معنای بیدارم کن. گعدنی یعنی بیدارم کن. گعدنی بیدارم کن. میخوای بگی ساعت 7 بیدارم کن. گعدنی ساعه به 7 یعنی ساعت 7 بیدارم کن. میخوای بگی ساعت 9 بیدارم کن. گعدنی ساعه به 9. دوستان ساعت ها رو انشالله اگر یادم بود برای فردا کلن بتونی یاد میدم. هر کی از شما پرسید ساعت چنده به راحتی به عربی بتونی ساعت رو هم سریع و سر بگی بدون هیچ معطلی، انشالله تضمینی به یاد میدم، اونم رایگان که حالشو ببری فردا اگر یادم بود، اگر نبود باز پس فردا شما یادآوری کنید که ساعت ها رو حتما بهتون یاد بدم. مثلا بهت میگن ساعت چنده، هم ساعت رو نگاه کنی سریع بتونی جواب بدی. پس بیدارم کن میشه گعدنی. گعدنی لصلاة الصبح، منو برای نماز صبح بیدار کن. یا عبارت بعدی احجز لی. احجز لی، احجز لی، احجز لی. تکرار کن احجز لی، احجز لی، احجز لی. به معنای رزرو کن برای من، مثل جیبلی احجز لی. جیبلی احجز لی، جیبلی چی بود؟ بیار برای من. احجز لی یعنی رزرو کن برای من. احجز لی هذا الفندق، این هتل رو برای من رزرو کن. یا میخوای بگی اون هتل رو برام رزرو کن. احجز لی ذاک الفندق، یعنی اون هتل رو برای من رزرو کن. این هتل هذا الفندق، اون هتل ذاک الفندق. احجز لی، یادت نره. حجز، حجز. اگه دقت کرده باشین کنار حرم امام رضا و حتی تو خود عراق و تو هر کشوری که میری، مثلا کشورهای عربی یا مثلا تو قم میگن حجز، حجز، حجز طایران، حجز قطار. یعنی چی حجز، حجز؟ یعنی رزرو بلیت قطار، بلیت فلان. حجز به معنای رزرو. عبارت بعدی او گف احنا. او گف، او گف، او گف، یا اوقف. هم اوقف و هم اوقف به معنای توقف کن. واستا. اوقف احنا یعنی اینجا واستا، اینجا بایست. اوقف احنا، اینجا بایست. بیه که میخوایی بگی یالا پاشو، یالا پاشو، یالا گوم. گوم یعنی بلند شو. گوم یعنی بلند شو. خب بازم رسیدیم به کلمه یه اشگد و اشگدی که گفتیم. اشگد المسافه یعنی چقدر راهه، مسافت چقدره. خب دوستان عزیز، این لایومون تا اینجا، من سه تا پوستری که آماده کرده بودم تموم شد. باز انشالله فردا براتون این پوسترهای بقیه هم شروع میکنم. من کامنت ها رو هم باز کنم، این لایو رو حتما براتون ذخیره میکنم. دوستان عزیز یادتون نره، انشالله فردا شب لایو داریم، ادامه لایومون، ادامه مباحث آموزشیمون. امیدوارم که از این لایو لذت برده باشین و باعث افتخار ما که بتونیم قدمی برداریم و آموزشی برای شما داشته باشیم. نظرات دوستان رو هم میبینیم، خیلی مخلصیم. این لایو حتما ذخیره میشه اگر اینترنت یاری کنه و ما در خدمت شما هستیم. قربون همتونم. چشم، لایو ذخیره میشه، لایو حتما ذخیره میشه. سلامت باشین دوستان عزیز.
وین اگعود، میگه کجا بشینم چی میشه؟ نشستن وین اگعود یعنی کجا بشینم. سلامت باشین دوستان عزیز، دیگه انشالله فردا شب در خدمت شما هستیم. سوالاتی هم که دارید حتما بر توی دایرکت بپرسید، من فردا توی لایو براتون توضیح میدم و باعث افتخار ماست که در خدمت شما باشیم. لایف ها فقط ساعت 11 شبه، چون من توی تیه روز که نمیشه لایف گذاشت. دوستان شما ها هم بعضیاتون سر کار هستین و شب ساعت 11 انشالله که همه جمع باشن در خدمت همه رفقا هستیم. موفق و معید باشید. فیمان الله، مع السلامه. دوستانی هم که دیر رسیدن نگران نباشن، لایف ذخیره میشه.